شکرانه کنه که حال آزاده شکرانه انا همین که حالا در آزاده من شما رحمتون رو محکم نکردم همه تون رو نکشتم و مثل سال 1990 با تیاره های خارجه اومده شما رو بمبارد نکردم دختراتون رو تجاوز حالا نکردم یک قسمت چه کرده ایستادم و با مثل اون دوره رو هم کشته و پدراشون رو کشته دختراشون رو تجاوز نکردم موزی پدراشون رو مسکوه روی میکنه روسیه روی میکنه اگر شما مردم تاجیک ابن غلام ها با فرزند های ما با خانواده ما از دوزی های ما از غارتگری های ما اگر شما چیکار کنید گپ زنید من شما با جوابگری جنایتی گپ میکشم جزا میدهم تونا غلام ها من شما جزا میدهم میگویم حالا من یک ویدیو میگذارم و این ویدیو را نگاه میکنیم یک 30 ثانیه است و بعدا ما درباره این صحبت میکنیم که چرا رحمان رو برای مردم اجازت نمیدید که یعنی آنها دست به سیاست نزنند آدم عقل دارد سواد دارد هیچ وقت پیروی یگان رویه های بیگانه نمیشه شکرانه ای نمیستم زمین کنیم آب و خاک کنیم شکرانه کنیم که آزاد هستیم میخواییم میریم مسجد نماز مانا میخواییم میخواییم روزمانا میگیریم لیکن با سیاست با کار دولت داری مداخله نمیکنیم یعنی فهمیده چی میگوید؟ یعنی میگوید که با کاری دولت داری همه چی آزاد است همه چی آزاد است دین آزاد است نماز تانه رفته میخونه در کجا شما دیدید که انسان ها در تاجیکستان آزادانه طاعت و عبادت کنند حالا یک قانون نوی رو هم در تاجیکستان قبول میکنند به نزدیکی که تعلیم دینی در تاجیکستان جنایت دانسته میشه تعلیم دینی در تاجیکستان جنایت انا همین روز من دیدم در فیسبوک که از رادیو آزادی به فکرم چوب کرده بود تعلیمات دینی همچون جنایت در تاجیکستان حالا قانونی نمی قبول میکنم با این نام هر کسی که با تعلیمات دینی مشغول میشود حتی خانواده خودت را هم تعلیمات دینی بدهی تو به جوابگری جنایتی کشته میشه چون این تعلیمات دینی تو غیر قانونی است اگر دادری خودت باشد اگر فرزند خودت هم باشد تو حقی تعلیمات دینی دادن نداری در تاجیکستان حالا میگوید که دین مسجد آزاد است شما میتوانید در مسجد بروید نماز دارم کنید هر به همه فعالیت ها مشغول شوید اما به سیاست دخالت نکنید تاجیکستان همچون از روی ساختار همچون یک کشوری دموکراتی است در اساس رأی مردم حاکمیت حکومت در اساس رأی بیشتری مردم این حکومت از طریق رأی پرسی انتخاب کرده می شود رهبریتش از طریق انتخابات ها یعنی هر یک نفر این یکان فرشته نیست یعنی آن نفرانی که حاکم هستند آنها فرشته نیستند آنها خطاگی دارند کارهای غلط دارند اما بود دیگرانی هستند که آنها را خطاگی هایشان را میگویند و پیشنهاد ها میکنند یعنی به این نفر راه نمایی میکنند تنقید میکنند که تو پریزیدنت منیجر هستی برای 5 سال این مردم تو را انتخاب کردند و در مدت 5 سال تو باید فعالیت ها تو انجام میدی در فعالیت ها این کمبودی ها هستند تو حق اشتباه کردن را نداری هر یک نفر هر یک شهروند کامل حقوق حق دارد از فعالیت های پریزیدنت انتقاد کند پریزیدنت یگان نفری فرشته نیست پیغمبر خدا نیست کسی نیست یک مرد یک انسانی عادی منیجر است که از طرف مردم برای خدمت کردن به مردم انتخاب کرده می شود که مردم برای این مبلغ و پول جدا میکند که هر این وظیفه دار است که حرف مردم را گوش کنند میگوید که اگر شما
غلام های ما غلام ابنی غلام ابنی غلام ابنی غلام ابنی غلام مردمی تاجیک اگر شما گپ زنید در مقابل من و هفت دختری من و دامادهای بیشمار به اندیشه و به خری من شما را چکار میکنم؟ به زندان میکشم اگر شما مردمی تاجیک ابنی غلام ها و فرزندهای ما به خانواده ما از دوزی های ما از غارتگری های ما اگر شما چکار کنید گپ زنید من شما به جوابگری جنایتی گپ میکشم جزا میدهم تو نه غلام ها من شما جزا میدهم میگویم این یعنی حرف رحمان رو این هست یعنی باید بسید آدم عقل دارد سواد دارد هیچ وقت پیرو یگان رویه های بیگانه نمیشه شکرانه اینه میسل زمین کنیم آب و خاک کنیم شکرانه کنیم که آزاد هستیم میخواییم شکرانه کنیم که حال آزاده شکرانه انا همین که حالا در آزادی من شما را همه تونم احکام نکردم همه تونم نکشتم و مثل سال 1990 با تیاره های خارجه اومده شما را بمبارد نکردم دختراتون را تجاوز حالا نکردم یک قسمت چه کرده ایستادم و با مثل اون دوره و هم کشته و پدراشون را کشته دختراشون را تجاوز نکردم موز پدراشون را مسکوه روی میکنه روسیه روی میکنه دختراشون را تجاوز میکنه حالا با این نکردم حالا آزاد هستی انا همین شکرانه من مرا بکنید شکرانه من مرا بکنید خب کنید گردید میریم مسجد نماز مانا میخوانیم میخوانیم روزمانا میگیریم لیکن با سیاست با کاری دولت داری مداخله نمیکنیم کردی در نظر قانون جا بود یعنی اگر شما که با کاری ما دخالت کردید با دخترای ما دخالت کردید با فرزندای ما دخالت کردید با دزدی های ما دخالت کردید من برای این دخالتاتون شما جزا میدم چون شما غلام هستید غلام ها حق دخالت کردن با دزدی و غارتگری شاه شاهنشاه ندارد یعنی این پیامی روشن پیامی ترس پیامی ترساندن برای ملت است یعنی رحمانوف از یک مردم یک رمه گوسفند یک نمیدونم پاده گاب و گوسفند اینها تشکیل کرد چون چوپان بود این حالا به مثل چوپان ها این ملت و کشور را اداره میکنند همه کارش دروغ است همه رفتار و کردارش دروغ است در مدت 30 سال فقط دروغ گفتگی است در مدت 30 سال فقط کشتگی است این همین کارش غارت ابلهی بده که است در مدت 30 سالی که انا همین آدم در سر قدرت است فقط برای ملت تاجیک بدبختی آورده که است هیچ وقت نیکی و ثبات و آسایشتگی نآورده است در مدت 29 سالی که این آدم در سر قدرت است آرامی را از این ملت بیرون کرده که است خنده را از این ملت برده که است مردم را زنده جدا کرده که است پدر و مادرها و انسان ها را زنده جدا کرده که است یعنی آسایش و آرامش دیگر مردم با شرف این خانواده با شرف این ظالم با شرف این بدبختی که بر رحمان و بالای ملت آورده است اینو را از ما برده است